بابا چی شده دکتر؟ لطفاً شما آروم باشید خانم. آخه چرا چی شده؟ داشتیم کارای عروسی رو میکردیم که یه دفعه همینطوری افتاد. زحمت بکشید بیرون اتاق صحبت کنیم. هوری تو رو به اون خدا قسمت میدم، لطفاً جون باباتو نجات بده. این عشقت، این آرزوهات، این احساستو فراموش کن. لطفاً به فکر بابات باش. تو رو خدا. مامان شما اصلا حرف منو نمیفهمی. هرچی به توضیح میدم بازم هوری بذار به پات بیفتم. ولی هوری به دل تماس میکنم، جون باباتو نجات بده، جون باباتو نجات بده. به پات میافتم هوری، جون باباتو نجات بده، جون باباتو نجات بده هوری، جون باباتو نجات بده، جون باباتو نجات بده. اون فقط چند روز مهمون فائزه، همونطوری که اسم خودش و هوری رو یادش اومده اینم یادش میاد که کیه و کجا زندگی میکنه. بعدش دیگه میره. ولی زندگی من و تو باید ادامه پیدا کنه فائزه. خواهشاً اینطوری نکن دیگه. بعدشم مردم چه فکری میکنن؟ اگه خودمون اینطوری فکر کنیم دیگه مردم چه فکری میکنن؟ خیلی رو داری تقلید کار. همینه که برات میمیرم، تو هم برام میمیری. جدی؟ گمشو از اتاق بیرون، یه چیزی بیار کوفت کنیم، خیلی گشنمه. نوکرت که نیستم، میذارم رو میز، خودت بیا بخور. جدی؟